نیمه دوم رو آغاز میکنیم با ورود بازیکنان به زمین. تراکتور 0 و استقلال 2-0 جلو هست. استقلال توپ رو به دست میگیره، زیر پاد میخواد دریبل کنه، میره وسط زمین و شوت میکنه، ولی ظاهرا به دست خودش خورد. مراقب باشید. حالا توپو دوباره میگیره و استقلال زمین میگذاره، شروع میکنه میاد دریبل کنه و گل نمیشه، به دیوار بغل تیرک دروازه میخوره. حالا بازیکن تراکتور میاد و سینه، ولی به اصطلاح مهراد تیم استقلال توپو میگیره و سریع شوت میکنه و توپ از اونجا خارج میشه. توپ میره زیر میز آشپزخونه. حالا دوباره تراکتور شوت میکنه و حالا اینجاست که یک گل میزنه. 2-1 بازی تا اینجا به نتیجه رسیده و مهراد عبدی شوت میکنه و اما نتونست گل بزنه. ماهان میگیره توپو. یه دقیقه دیگه بازی تموم میشه. اجازه بدید یه دقیقه هم تمام شه. تراکتور میشوته، اما استقلال شوت میکنه، اما از بغل دروازه به اوت میره. بعد دوباره شوت میکنه و دروازه گل میشه. حالا 3-1 به نفع استقلال. بازی تا اینجا 3-1 بازی شروع میشه. خب حالا دوباره گل میشه و ماهان عبدی به تراکتور دوباره نتیجه رو 3-2 میکنه. بله، اظهار خوشحالی میکنه زننده گل. خب حالا بازی تا بخواد به جنبه، استقلال گلشو الان میزنه ها. آماده؟ خیلی خوب. بازی حالا تراکتور توپو میگیره و به پای مهراد مثل اینکه خطا شده. رو پای مهراد خطا شده. رو پای استقلال باید خطا بشوته. حالا آماده میشه برای شوت زدن و بیش از 2 دقیقه و نیم گذشته که گل میشه با گل چهارم و محمد مهراد عبدی از تیم استقلال نتیجه رو به 4-2 میرسونه و بیش از 15 ثانیه به بازی مونده که ببینیم به نتیجه به کجا میرسه. حالا ماهان از همین تیم تراکتور از اون به کنج میزنه و تو برگشت میکنه و گل میشه و بالاخره 3 دقیقه بازی به آخر میرسه و در اینجاست که 4-3 نتیجه اعلام میشه و بازی به اتمام میرسه. بعد یک آخرین شوت هم الان بله، تو دروازه توپ به 5-3 میشه و بازی به آخر میرسه. حالا به 5